از جنگ خسته نمی شوی. رمز پیروزی این است یا فاطمه الزهرا. جنگیدن در راه خدا خستگی نمیاره. اگر داریم خسته میشیم باید بشینیم بررسی کنیم ببینیم علتش چیه. ما تا آخرین قطره خون خودمان نیستیم، شما هم باید بایستید. گفتیدم یه بانوی آمد به 2 تا بانوی دیگر در کنارش. حس کردم حضرت زهراست. رفتم به سمت پاهای مبارکش. گفت به عربی گفتم به او که ببین وضع ما را، ما چه وضعی داریم. گفت حضرت فرمودن که درست می شود. من مثلی که مصر بودم خودم به پایشون برسونم، به اصرار داشتم ازشون چیزی بگیرم. بعد از اصرار کردم ایشون 2 مرتبه فرمودن درست می شود. یه دستمالی از توی این روپوشی که داشتن بیرون آوردن، اینجوری تکان دادند، فرمودن تمام شد.